در سالن غذاخوری که داخل شدم مثل که در یک افغانستان دیگر باشی، در یک آسمان هفتم باشی، میزای نانخوری با پنجاه و کاردور پیشقابای طلایی و رویش کباب و نمیدونم مرغ بریان و هر چی که تصور کنیم، میوه، همه چیز پور است، پلاو و چلاو و نمیدونم. با من گفت وزیر صاحب چی شده؟ گفتم شما شرم ندارین، بچه و دختری کشور در پیش دروازه وزارت خارجه دروازه. بعد آمد در خیمه. من خوب یادم است که قبل از آمدن خدا در دل من انداخت که گفتم سگ کنید که سگ خود نیارین، چون سفیر آمریکا یک عادت، یک قانون گفت دارن که هر جایی که سفیرش می رود ولو خانه پدر مادرش هم سگ می رود تلاشی می کند. سلام و درود و خسته نباشین هموطنان عزیز. آرزوی سعادتمندی و سلامتی شما را دارم و خوشحال هستم که در خدمتتان قرار دارم. باز هم یک روز دیگه در گذر است و یک ساعت باقی مونده از روزی که ما قرار داریم و مهمان جناب بشردوست صاحب، یکی از چهره‌های مردمی مهربان، دلسوز، وطن دوست و همچنان کسی که همیشه در میان مردم بوده و همیشه با مردم بوده و امروز ما به یکی از رستورانت های اینا را دریافتیم. خوشبختانه که این رستورانت هم تو غریب نواز رستورانت است و حتما امو دوستایی که میگه امو حدیث شریف است، نمیگه یا فقیر زندگی کو یا فقر دوست داشته باش یا هم نشین فقیر باش، اما تو اگر اشتباه من نگویم. و بنده احمد فیصل هستم. جناب بشردوست خب نامی بزرگوار گرفتیم. بیشتر سلام علیک، زبان خوشم. علیک السلام به نام حق و به یاد هموطنان عزیز که متاسفانه بازاران مشکلات دست و پنجه نرم می کند. علاوه بر گرسنگی، سرما هم در حال آمدن است. تصور کنید که در خانه سرد باشید، از سرما بلرزین، زندگی هیچ لذتی ندارد. ولو پلو چلاو بخوریم هم لذت ندارد چون از سرما میلرزیم. و این مردم پلو چلاو بگذار که امو نان با چای تلخ، معمولا نان خشک با چای تلخ میخورن. امید است که هموطنان ما هیچ وقت فراموش نکنن که دستی یک یتیم، یک بیوه، یک فقیر بگیرن. از حدیث شریف صحبت کردین، اگر اشتباه نکنم پیامبر صلی الله علیه و آله میگوید که من با کسی که یک یتیم را نجات داده دست نوازش کشیده در بهشت مثل دو انگشت هستیم، با هم نزدیک هستیم تقریبا. و تشکر از لطف شما. در افغانستان یک مثل، یک جمله بسیار مشهور هم است. مثلا من به شما میگم چه خوب جمپری لوکس دارین، میگه نه جمپر من خوبش نیست، قشنگ نیست، چشمای شما. حرفای صحبتایی که شما کردین فکر میکنم من کدام کاری نکردم که خود لیاقتی این همه محبت بدانم. این مردمی افغانستان است که بسیار بزرگوار است، بسیار لطف دارن، بسیار مهربان است. کسی که کار نکردن احترام داره. اگر برای این ملت واقعا کسی کار کنه، واقعا دلسوزی داشته باشه در عمل نه در شعار، و واقعا فداکاری کنه، واقعا دار و ندار خود در خدمت ملت قرار بده، فکر میکنم این حاضر است که جان خودم قربانی کنه. و همیشه دوستایی که در تواضع میره، در نیستی میره، خدای پاک یا خداوند متعال او را در هستی میبره. و همین که ما همیشه در مسیر میریم که امو فقیر دوست می داشته باشیم، محبت میکنیم، جویای احوالشان میشیم، مطمئنن که در قلب همگی جا داریم و طرفدارم هم همه خلق خدا می باشه. جناب بشردوست صاحب، به این جایی که آمدم من اول آمدم گفتم چی دارین؟ ما چاشت نان نخوردیم. امروز من مهمان بشردوست صاحب هستم. خب روز گذشته شوخی کردم برای اونا گفتن که ما هم قابلی داریم، هم لوبیا داریم و هم یک فراموش کردم دیگه، کرایی دارن، لوبیا دارن، قابلی دارن، شوروا دارن. تا جایی که من چون 2 سال است که در اینجا مصاحبه داریم، هرچند تا امروز من نان نخوردم در اینجا. دوستایی که آمدن نان خوردن دیدیم، هم نانشان خوب است، هم برخوردشان خوب است
و هم قیمتش فکر میکنم مناسب است در این شرایط بحران اقتصادی. بسیار خوب. چطور این رستوران انتخاب کردی؟ قبلا ما وکیل بودیم، دفتر وکالت داشتیم. مصاحبه های ما یا در دفتر وکالت صورت می گرفت یا در خود پارلمان. دوستای رسانه ها لطف داشتن، محبت داشتن، تماس می گرفتن که مصاحبه کنن. من در یادی یک رستوران قبلی افتادم در سال 84 85 چاشت من از پارلمان که رخصت می شدم در آن رستوران نان می خوردم. نامش یادم رفته، روبروی وزارت تجارت نزدیکی پارلمان سابق. من وعده دادم، خبرنگاری خارجی اگر اشتباه نکنم بود، وعده دادم در همین روبروی وزارت تجارت گفتم یک رستورانتی عادی سنتی افغان است و هم ژورنالیست بسیار خوشحال شد. رفتیم سیل کردم که نیست، پرسان کردم، به من گفتن بشردوست ساختمان‌های قدیم ویران شد، در اینجا فروشگاه ساخته شده، در اینجا قرطاس فروش ساخته شده و چیزهای دیگر، رستوران نیست. ژورنالیست گفتم محترمانش گفتم تعقیب کن ما را تا ببینیم یک جایی پیدا کنیم. آمدیم داخلش هم یک رستوران عادی سنتی با پیاله عادی با چاینکای شما میبینید همه چیز و افرادی که کار میکنن برادر هستن، با هم انسان‌های خوب هستن، نیک هستن. فعلا این رستوران در یوتیوب چون منتشر شد، در رسانه‌ها منتشر شد، با من صاحبش میگوید که از آمریکا از اروپا میاد، سلام علیکی میکنن، میگن رستورانتی بشردوست است، میگم بله. بعضی دوستان فکر میکنن بشردوست صاحب که این رستوران خود شما ایجاد کردید. کاملا نان میخورن، عکس میگیرن و بیشتر دوستایی هم که امروزشان دیدار یک جای وعده جای دیگه اینجاست. هیچ جای دیگر نداریم، دفتر نداریم. خانه وقتی ازدواج کردیم با خانم ما قرارداد شفاهی امضا شد که کار سیاسی عمومی را از کار شخصی فامیلی جدا کنیم. حتی به من اجازه را نداد که با دختر و بچی خود عکس بگیرم. بعض ژورنالیست‌ها آمدن که دکومنتاری یا چی کنن مستند از زندگی ما، به هیچ صورت اجازه ندادن که داخل خانه شود. این قرارداد من مراعات کردم که بین زندگی فامیلی و زندگی به اصطلاح سیاسی و عمومی یک تفاوت قائل شویم. بعضی دوستا پیشنهاد کردن که ما دفتر داریم، جای داریم، فلان داریم. گفتم نه، ما میخوایم که در یک جایی بریم که عمومی باشه، از مردم باشه و یک جای عادی و ساده باشد. جناب بشردوست صاحب، چای هم میخوریم باش که به این گلاس ها راستی که لذتش هم بسیار زیاد است. از 30 سال هم بیشتر از دیگه. فکر میکنم یکی از زمان وزارت پلان در افغانستان وقتی که من کار شروع کردم، وزیر پلان که شدم، بعد از کارمند وزارت خارجه بودم، بعد وزیر پلان شدم. اولین کنفرانس بین المللی مهمی که درباره افغانستان من شرکت کردم تصادفی در وزارت خارجه برگزار شد و من به عنوان وزیر پلان دعوت بودم. در کنفرانس شرکت کردیم، کنفرانس ختم شد، اعلان شد که وقت نان است و در نان دعوت هستین شما در سالن غذاخوری. من چون وزارت پلان دی طرف سرک بود اجازه گرفتم، گفتم میرم یک وضو تازه میکنیم برمیگردیم. وقتی من برگشتم در وزارت خارجه، در دروازه وزارت خارجه، مثل خواهری ما یک خواهر و یک پسر استاد بود، به اصطلاح گدایی میکرد و پایشان لوچ بودن. من چشمیم در اینا خورد، داخل رفتم، ما را راهنمایی کردن در سالن غذاخوری. در سالن غذاخوری که داخل شدم مثل که در یک افغانستان دیگر باشی، در یک آسمان هفتم باشی، میزای نانخوری با پنجاه و کاردور پیشقابای طلایی و رویش کباب و نمیدونم مرغ بریان و هر چی که تصور کنیم، میوه، همه چیز پور است، پلاو و چلاو و نمیدونم که نامشم. دمی لحظه خدا شاهد است که من چیز میم دمی غذا و دمی دسترخوانی که روی میز چیده شده بود و قابای طلایی رقم و امثال هم افتاد، همین ناخودآگاه می تصویری بچه و دختری وطن با پای لوچ که کاسه گدایی با اصطلاح گدایی میکرد در ذهن من خطور کرد. من بسیار با قهر به رئیس تشریفات وزارت خارجه گفتم که من این نانتان نمیخورم. بیچاره ایران ماند که چی شده؟ من فکر کردن که غذای دلخواهتان شاید فکر کرده باشه که از فرانسه آمده، شاید او غذایی که در فرانسه میخوره سری میز نیست امثالهم.
با من گفت وزیر صاحب چی شده؟ گفتم شما شرم ندارین، بچه و دختری کشور در پیش دروازه وزارت خارجه، دروازه خود وزارتتان گدایی میکنن، گرسنه هستند، شما با هزاران افغانی در اینجا مصرف کردین، کش و فش و امثال هم. من فکر نمیکردم که یک ژورنالیست هم در سالون است و این ژورنالیست منتظر مصاحبه با کسی دیگه بوده که منتظر از او بود. این ژورنالیست که این صدای قرآمیز من شنید فورا مایکش روشن کرده، این را ثبت کردن. یک در رادیو آزادی بود، در رادیو که رسیده اولین چیزی که منتشر کردم صحبت من بود. تو زمانا کس تصور نمیکرد که اینا اعتراض اینا، که من گفتم شرم بخورین، مردم گرسنه است، مردم علف میخوره، مردم میداره لقمه نان خشک در ماندن، شما از بیت المال از پول همین مردم گرسنه شما این میز درست کردین. بعد من برآمدم، نان نخوردم. بعد از آن زمان من قسم خوردم که در هیچ هتل، رستوران لوکس هیچ وقت نه در رسمی نه غیر رسمی رفتیم. و حتی بعض وقت دختری کلان 11 ساله است، بسیار سوال میفهمه، با من میگوید که دیگران پدرش وکیل، وقتی وکیل بودیم دیگران پدرش وکیل است. در مکتب بالون کروزر میاد، بهترین لباس استایل جانش است. وقت قسم میکنم میگه دیروز جمعه ما پغمان رفته بودیم، قرقه رفته بودیم. ما خوش نمیدانیم کجاست قرقه کجاست پغمان، یک روز ما را نبردی و امثال هم. بعد من میگم که دو وقت میگفتم که دختریم از وکیل تا وکیل است. بعد توضیح میدادم، تشریح میکردم که من اینی وکیلم، من وکیل مردم هستم امثال هم. از آن روز حتی سفیر آمریکا در 1386 دعوت کرد که در رستوران در سفارت تشریف بیارین صحبت داریم. بعد میمان خاص ماستی. من گفتم که من شما را دعوت میکنم که بیاین صحبتم داریم، مهمانم میکنم. گفت در کجا؟ گفتم در خیمه. و زمان خیمه داشتیم روبروی پارلمان. این ترجمانش ایران مان با من گفت بشردوست صاحب میخوایی ترجمه کنم برای سفیر صاحب؟ گفتم چرا، ترجمه کو، کلمه به کلمه برایش ترجمه کرده بود. بعد گفت سفیر صاحب خنده کرد، این تمسخرآمیز، گفت که نی آمده نمیتونم. 87 هم همین سفیر ایکنبری عین تلفن کرد، من عین حرف زدم. 88 وقتی من موقف سیوم گرفتم، 2 هفته بعد از سفارت آمریکا تلفن آمد، همین سفیر، من همین جمله رو گفتم و مترجم گفت که بشردوست صاحب سفیر با من گفته که هر جایی که بشردوست میخواهد، هر روزی که میخواهد، هر ساعتی که میخواهد ما در خدمت هستیم. فکر میکنم دوشنبه بود، من گفتم که چهارشنبه بیاین. آدرس دادم، گفتم شما بیاین که اول رستورانتی که ما شما رو میمان میکنیم، در اون رستوران افغانای واقعی رو ببینید که افغانای واقعی چی میخوره. میبینی که افغان در رستوران نان و چای خدا شده است که بورم بعض وقت نیست. گفتم این افغانا رو که شما میبینین با اونا نان میخورین، در جایی که نان میخورین اون افغانای واقعی کشور نیستن، اوناش 1% کشور شاید باشد. بعد آمد در خیمه. من خوب یادم است که قبل از آمدن خدا در دل من انداخت که گفتم سگ کنین که سگ خود نیارین، چون سفیر آمریکا یک عادت، یک قانون گفت دارن که هر جایی که سفیرش میرود ولو خانه پدر مادرش هم سگ میرود تلاشی میکند. این را من زمان فهمیدم که در وزارت خارجه یک جلسه داشتیم. وقتی بیرون شدیم، من به عنوان وزیر پلان بودم، آقای اشرف غنی وزیر مالیه بود، آقای عبدالله وزیر خارجه و آقای امین فرهنگ وزیر بازسازی. آقای اشرف غنی اولین بار بود که نزدیک شد به من گفت وزیر صاحب یک چای اگه میل داری، خانه من نزدیک است. گفتم چرا نه. رفتیم چای میخوردیم که یک سگ داخل شد میپالید. گفتم وزیر صاحب چی خوب سگ داری. 5 دقیقه بعد با من وعده دارم میآید اینجا. گفتم خوبی سگ از سفیر صاحب است؟ گفت نه، سگ از سفارت است، آمده خانه رو تلاشی میکنه. او این طرف بوی میکرد. گفتم تعجب کردم، گفتم وزیر صاحب شما هم صنفی بودین در بیروت، سالها با هم رفیق بودین، تو خانه خودت هم تلاشی میکنه؟ گفت اونا قانونش است که سفیرش هر جای میرن سگ باید تلاشی کنه. این در ذهن من همین لحظه آمد، با تلفن گفتم که سفیر صاحب برایش بگو که سگ نیاره. اگه سگ آورد از پیشی خیمه برمیگرده. و آمد بدون سگ 45 دقیقه نشستیم صحبت کردیم. و این اصول ماست که بهش پایبند هستیم. خب بشردوست صاحب، قصه ها خیلی جالب است و زندگی وزارت بر شما خیلی خوب بود، وکالت یا امروز که به این شرایط قرار دارین یک مورد. و سوال بعدی من این است که فعلا
چی مصروفیت یا چی شغل دارین بیشتر هموطنای ما میخواین بفهمن؟ زندگی وزارت، زندگی وکالت، زندگی فعلی هر کدامش نقاط مثبت و نقاط منفی خود داشت و دارد. وزارت نقاط منفی و شخصی خوب ماش و خرید دسترخوان و کشفش بود که من نداشتم. در کدامش بیشتر شما موثر به نظر خودتون واقع شد؟ در وزارت ما چندین بندی بزرگ ذخیره آب روی دست گرفتیم، پلانش ریختیم با انجینرهای وزارت پلان، با انجینرهای وزارت شاروالی کابل که با من در سفرها می رفتن. کارش در ولسوالی الماری فاریاب شروع شد، تا امروز تکمیل نشد متاسفانه به علت دزدی‌هایی که صورت گرفت بعد از اینکه ما وزارت ترک کردیم. کارش در بندی بهایی در ناهور غزنی کارش تکمیل شد خوشبختانه. در زرسنگ غزنی شروع نشد، در چشمه صفای مزار شروع نشد متاسفانه. در پکتیا نامش یادم رفته یک منطقه پلانش دادیم شروع نشد. کاری کردیم که به نظر من تاریخ ساز است، به خاطر که اولین بار است در افغانستان و شاید در بسیار نقاط دنیا که وزیر، معین، رئیس، مدیر، آمیر بر اساس تقوا، تخصص، تجربه و تعهدش مقرر میکنه. قوم، زبان، مذهب، تنظیم چیزا رو ما کاملا دور گذاشتیم و در با خاطر می بود که تعداد کارمندای هزاری وزارت پلان به عنوان اعتراض ما آمدن روزای اول و گفتن وزارت سهمیه ماست. من گفتم شما حالا شما خانه برین بعد صبح بیاین چون ناوقت شب است، تاریک است. وقتی آمدین تابلوی وزارت پلان بخوانین که چی نوشته است. اگر نوشته است وزارت پلان هزارستان من شما رو مقرر میکنم، اگر نوشته وزارت پلان پشتونستان من پشتونا رو مقرر میکنم، اگر نوشته وزارت پلان افغانستان خو هر افغان پشه‌ای باشه، تاجیک، ازبک، پشتون، هزاره مقرر میکنم و ما مقرر کرده بودیم. اونا اعتراضشان این بود. 2300 اینجور منحل کردیم که آقای کرزی چی نکرد. در پارلمان مسئولیت ما در این بود که یک صدای ملت بودیم، دردها و رنج‌هایشان رو انعکاس می‌دادیم. بعضی چیزها را برملا که مثلا در یک گزارش داد به ما یک ورق پنهانی رو آوردن که در 2 ماه یا 3 ماهی پارلمان نمیدونم چند سیر بادام و پسته و کشمیش و این چیزها رو مصرف کرده بودن و ما این اسناد علنی کردیم. خوشبختانه رسانه ها همیشه با ما بودن چون اینا بچه یک کشور هستن، درد داشتن، این را انعکاس دادن. فشار مطبوعاتی و افکار عمومی باعث شد که نام بادام و پسته و ایسا را قطع کنن که دیگه از بودجه چیز نشود. بعضی پیشنهادات درباره معاش معلولین، معیوبین، بازماندهای شهدا، درباره بعضی نقاط که ما موضع‌گیری می‌کردیم، درد و رنج مردم رو منعکس می‌کردیم. فعلا مصروفیت خاص نداریم. مایی که در آن زمان وظیفه رسمی بود و مایی که رسانه ها بود و مایی که پارلمان بود. فعلا خوشبختانه مایی که رسانه ها هست، مایی که پارلمان نیست. کار خیریه را ما 13 سال است که میکردیم و فعلا هم میکنیم. کدام مصروفیت نداریم. امارات از ما تقاضا کردن، کلانهایشان هم گفتن میشینیم، احترام دارن، علاقه دارن. فامیلایشی، بچهای جوانش که در پانتون وقتی من در لیلی میرفتم از مردم احوالگیری میکردیم، از محصلین، از اون زمان نمرات من داشتن. امروز چون یک فضای کاملا وطنی و یک رستوران بسیار رمز و قشنگ و قصه های بسیار شیرین، بحث های ما بیشتر دوستا بحث های اما تو چی میگن دور از سیاست و دور از این مسائل بوده کاملا. و چند لحظه که با بشردوست صاحب هستیم قصه های ما ادامه داره. ما نیم پیاله چای دیگر رو نوش جان میکنیم و چند قدم هم بیرون میریم که هوا یک کمک تاریک شده. بشردوست صاحب هم موترش ببینیم، موترش هست هنوز همراهش و اگر شود این 4 سمت کابل یک چکر هم بزنیم دیگه چای خوین نوش جان کنیم دوست. خب دوستا با بشردوست صاحب با این موتر که از سابق همراهشان است یا موتر تغییر کرده باشه؟ نه، موتر تغییر نکرده. موتر تقریبا عمرشان رو با ما داده. خب ما اعلام کردنی نیستیم. یک سال پیش تصمیم گرفتیم که بریم در موتر فروشی یا مالچه کنیم یا این موتر بفروشیم یک نو بخریم. بعد دوستایی که در موتر فروشی کار میکردن وقتی طرف معلومات گرفتن گفتن که در مالچه باید پیسه بدی به خاطر که کس نمیگیره، مالچه نمیکنه. اگر این بفروشیم بسیار ارزان باید بفروشی، تقریبا 1,500
دلار و اگر بخرید موتر در 1,500 دلار نیست. گفتم پس شما که قدر تجربه دارین، موتر فروشی دارین و با ما راه خوب نشان بدین. گفت راه خوبی است که یک ترمیم کاری شود، ترمیم کاری اساسی شود. یک ترمیم کاری کردن و رنگ کردن موتر. همون موتر است که در سال 1389 خریده بودیم، 4,500 دلار اگر اشتباه نکنیم در آن وقت، و تا امروز ما را از این طرف آن طرف میبره. خب این موتر هم دوستا توفه خریده بودن یا پولش از ماشه که داشتین؟ چه قسم بوده؟ توفه یک اصل ما قسم خوردیم که هیچ وقت توفه قبول نمی کنیم. حتی در دومین کنفرانس بازسازی افغانستان در برلین اگر اشتباه نکنم شب فابریکی کمپانی زمنس دعوت کرده بود رئیس جمهور افغانستان را. من بودم و وزیر مالیه اشرف غنی و آقای عبدالله وزیر خارجه و امیر فرهنگ وزیر بازسازی و مصطفی کاظمی وزیر تجارت و انوری وزیر زراعت در رستوران خاص رفته بودیم. نان میخوردیم. قبل از اینکه نان شروع شود زمنس کمپانی زمنس برای هر وزیر و رئیس جمهور تحفه آورد. توفه را آورد. وزرای ما که می توفه را دید مثل که شکار شده باشن، فوراً را باز کردن و تشکری کرد. من هم توفه را که دست من داد آیسته دم سر میز خود گذاشتم. آلمان ها خب بسیار آدمای قانونی و بسیار آدمای دقیق هم است. اینا متوجه شد. با کرزی گفته بود که وزیر پلان یکیست، گفته بودن این وزیر پلان ماست. گفته بود خود توفه را باز نکرد، نگام نکرد، اما تا عادی گرفت و روی میز گذاشت، میز نانخوری. کرزی نفر خود روان کرد، با من گفت، نفرش گفت که با رئیس میگه توفه را باز کن ببین. من گفتم با رئیس بگو که توفه من نیست. رفت با رئیس گفت، رئیس دوباره آمد گفت چطور توفه خودت نیست؟ با خودت دادم. من گفتم نه، ایره با وزیر پلان افغانستان دادن. اگه من وزیر پلان نمی بودم من رو نمیگذاشتن از پیش رستوران تیر شوم. یا امنیتی که گرفتن اینا. این با وزیر پلان داده. وزیر پلان باید این را با وزارت خود بدهد تا اونا این را ثبت کند و بعد در جایی که نگاه میکنن توفه وزیر را باید نگهداری کنن. از زمان قسم خوردیم که هیچ وقت توفه را نمیگیرم. دوستایی که توفه میدن مثل امروز یک توفه یک قصه داره دیگه. کاملا و معمولا افغانستان از توفه شروع میشه، از بخشش. دقیقاً. بشار دوست، نسبت به گذشته نام خدا جوانتر شدین، رمزش چی است؟ ما جوانا یک رقم طرف پیری روان هستیم، شما نام خدا جوانتر شدین. میترسم که این جوان دل شما را انداخته باشه، کدام رقابت داره با شما. نه، نام خدا از روزی که من میشناسم واقعا تک و تکرار دویتان هستین. فکر میکنم بهترین رمز دعای مردم. هیچ چیز نمیمانه، دعای مردم شاید بمانه. حتی بعضی مولوی صاحبا که ما صحبت کردیم، من نمیدونم درست حرفایشان فهمیدم یا نفهمیدم، بسیار با دقت چندین بار تکرارم از ایشان خواستیم تکرارم کنن. با من گفتن که دعای مردم عام، مردم فقیر میتونه تقدیر هم تغییر بده. یعنی با عرف از اونها نمیدونم تا شاید گفت که اگر زیاد دعای مردم داشته باشی خداوند میتونه که اما مسیر دوباره نوشته کنه، دوباره برای از چیزی بدی که پیش رویت است به اصطلاح بچ کنه. بجز دعای مردم اگر ما در یک زندخانی، یعنی بعضی دوستا فعلا ما بسیار مشکل با رسانه ها داریم، با ژورنالیست ها داریم که از خارج و داخل، هموطنان ما در خارج هم بسیار رسانه ساختن، تماس میگیرن، مصاحبه میخواهن. میگم او برادر ما مصاحبه در کجا کنیم؟ ما کلی ما در یک اتاق جمع شدیم، بخاطر که اتاق دو گرم نمیتونیم و در اتاق جمع شدیم. خانم من است، یک بچه من است، دو تا دختری من است، یک شوخی میکنه، یک قصه میکنه، یکی گفتم مصاحبه نمیشه دیگه، چیزی آرام. بنابراین میگم شما صبر کنین که هوا گرم شود که مصاحبه شروع کنین. یک زندگی عادی داریم. بشار دوست، بسیار موارد بسیار باریکی ها رو متوجه هستن و فکر کنم کم کسا باشن که مثلا همچون موارد زیاد مد نظر بگیرن در زندگی، که امو از حال دل هموطن خود خبر باشن. او که در کاخ و در مقام و در منزلت و در سرمایه و در اون مسائل هست، او که بحث جداست. او که در فقر و تنگ دستی و بیچارگی و سردی است، از حال دل از او آگاه شدن
و حس کردن خود در حال قرار دادن یک گپ بسیار بزرگ است. بشر دو صاحب، برنامه ما وقتش خیلی کم بود اما حرفا خیلی زیاد. امیدوار هستم که تونسته باشیم چند لحظه با دوستا صحبت‌های خوب و برنامه خوب آماده ساخته باشیم و تشکری میکنیم از جناب شما که به ما وقت دادین. آرزوی من فقط براتون دارم یک دنیا تشکر. وقت خوش داشته باشید. خوش آمدید. قربانتان. سلامت. هموطنان عزیز، یک جهان تشکر از همراهی شما تا این لحظات که بیننده سوژه امروز یا برنامه امروز ما بودین. تا دیدار بعد، خدا نگهدارتون. خدا نگهدارتون. افتخاری ماست.